بسم الله الرحمن الرحیم. سلام دوستان. امروزنا ٹاپک از ما باره پروفیت است که پروفیت چیز را مگه. ठीक है دوستا، شما اکسرسایز را زو پیشم ریویو اکسرسایز کدا بدین منیزی باره پروفیت اور لاس اور پرسنٹیج ازو چطور معلوم میشه نه، لاس پرسنٹیج اور پروفیت پرسنٹیج اور شما بارش خوانده بودین اور سوالایشم امیدوارم که سولف کده باشین چرکی دزی نیکسٹ ایکسرسایز این می چیزا مایه. ठीक है. پروفیت مگه فایده را مو د زبان از خود خو میگی پروفیت مطلب فایده. خو یگو چیز را ما ارزان میخرم اور گران سودا منم، مطلب ما بله زودم سا چیکار کده راییم پروفیت کده راییم. ठीक है. امی تر لاس کیسته چیز را مگه وقتی ما یگو چیز را گران بخرم اور ارزان سودا کنم بزونج ما چیکار منم نقصان منم. ठीक है دوستا. خو فرمولایشی برایش موضوع پیشم ما داده بودم اینجا است. پروفیت برابر SP سیل پرایز ماینس کاسٹ پرایز اور پروفیٹ پرسنٹیج برابر پروفیٹ ڈیوائڈ بائی کاسٹ پرائس ملٹیپلائی بائی 100. امتر لاس برابر کاسٹ پرائس مائنس سیل پرائس. لاس پرسنٹیج معلوم کدو فارمولیشی لاس اوور کاسٹ پرائس ملٹیپلائی بائی 100 است. ای چار فارمولا را ما برایشمو گفته بودم. ठीक है دوستا. نو ٹاپک اینجی یک دیگه ٹاپک مایا دنامی اوورهید. اوورهید چیز را مگه a wholesaler or shopkeeper buy things or goods from the manufacturer for a certain amount. مگه یگو دکاندار یا هولسیلر است او یگو چیز را از کمپانیش میخره در خاص قیمت. The price is the cost price. امور مومگی cost price ازو. Then he adds extra expense in the cost price اور او منی ازو کستا منی کاسٹ پرائس چند ایکسپنس دیگر ہم اضافہ منا. جیسے فرض مثال ما ایک دکان دروم یا اسٹیشنری دروم ما انزی کیلکولیٹر میں خواهیم. ठीक है دوستا. خو یک دنا نمی خواهیم لازمی که با 100 دنا 1000 دنا هر چی قصد که پیسا دروم ما مقصد انزی کیلکولیٹر میں خواهیم. خو کمپانی مری فرض مثال برای زی میده 500 روپیا 500 روپیا ایر ما میخرم، لیکن او کمپنیش معلوم داره که د ملک د سیتی ازمونیه د زو علاقه که ما میشه منجنیه. اگر دمزو علاقه باشد د بازار است بزما از بازار اور تا دکان از خود خوریا تا استیشنری را اردو ما خرچمونم ما یا بله موتورسیکل مورم یا بله گاڑی مورم. ठीक है دوستا. پترول مشه کرایه مشنا یک بلوک دیگه چیزا ما قیمت زورم ما منی قیمت زی اندخته فرض مثالی 500 بلیم بودا کمپانی مر 500 داد، لیکن ارتا اسٹیشنری از خود خوردو بله زی ما فرض مثال 200 روپے دیگه خرچه منم و 200 رم ما منی 500 ایڈ منم آفست اور خالی اونی حال فائده خورم ما سوچ کدنیم بس ما 100 روپیا یا 50 روپیا فائده خم میلم. ठीक है دوستا. بس ما ارچن سودا رم آفتی نیم 100 یا 800 روپیا کیلکولیٹر را ما سودا منم. ठीक है دوستا. اونو ایکسٹرا ایکسپنس کی منی زمایا اور مومگی اوور ہیڈ. ठीक है. دیز ایکسٹرا ایکسپنسز ایڈنگ a surplus value to the cost of the item or services are called overhead. overhead رالی مطلب شفامی دین کہ overhead چیز را مگا. صحیح دوستا. بلے فرض مثال یگو چیز استا فرض مثال من سوزی والا یا شما خبر دارین سوزی نمری آباد کشت نموشنا ای طرف آیا زرگنجی یا کوئٹا بیرودار جای که کشت مشنا اونا کستا مایرا د سریاب کستا بز افغانا اور بال گدا برای مایرا. ठीक है دوستا. بز اونا افغانا کرایخ میگرا تمام جزارا ملاو گدا آخر ٹیم قیمت دزور کستا اور مو تمام شرنا صرف امو ایکسٹرا قیمت دزور کستا مو چیز مگی اوور ہیڈ. صحیح دوستا. سیل پرائس برابر چیز مشنا کاسٹ پرائس پلس اوور ہیڈ، یعنی ما اوور ہیڈ رم باید منی کاسٹ پرائس بیندختو منا بیلم ازو بعد اور سودا منم. ठीक है. منی اوور ہیڈ کستا انجی گفتا شپنگ چارجز
که تو مال خورزک جای دیگه جای میرسندنی، دیلیوری چارجز، دیلیوری ازو. ठीक है दोस्ता, एक बलूक कंपनिया खुदोंचे डिलीवर हमोना अगर कना वो बस चार्ज दर از خود خو इंश्योरेंस वगैरह است، رنٹ کرایه است، टैक्सेस वगैरह بلیش می لگا، لیبر مزدور د کار داره که وہ سامان رزک جای لوڈ کنا ان لوڈ کنا، ٹرانسپورٹیشن درا گاڑی میں خواهی هر چیز میں خواهی اونا از خود خو کرایه داره، تیل مخوره دیگه حساب کتاب اگر از خود تستا خود تیل مخوره. ठीक है دوستا, ریپیرز وغیرہ گاڑی آدم خراب شده میتونه در بلیزو کی خرچه مایا اونار تمام مو منه اوور ہیڈ شامل منه. اور فارمولا چیز جور مشنه سیل پرائس از ایکول ٹو کاسٹ پرائس پلس اوور هیڈز. صحیح دوستا, اینی نو چیزم دا بودک ما گفتم برایش مو ایکسپلین کنم. خب دیگه خاص چیز نیه. طرف ایکسرسائز مایی 7.2 اولنا سوال گفته فایند پرسنٹیج پروفیٹ اور پرسنٹیج لاس if any سوال عرض ده گفته شما پرسنٹیج لاس یا پرسنٹیج پروفیت زیرای معلوم کنین. صحیح دوستا, ما یک دو دنا سوال زیر سولو منم سلکین چطور سولو مشنه باقیش خودانش مکدنین. خب دوستا, کویشن 1 پارت بی شر گرفتم. مگه کاست پرایس استا یگو چیز را کاست پرایشی 14,500 روپیه اور سیل پرایشی 14,000. مطلب امی سوال را سیل کا دا آدم گفته میتونه که ما یک چیز را اگر دا 14,500 بخرم اور دا 14,000 سودا کنم مطلب ما نقصان منم. ठीक है دوستا, خوب از اینج مو لاس معلوم منی اور لاس فارمولیش چیز بودک سی پی مائنس ایس پی. ठीक है دوستا, سی پی کاسٹ پرائس همگا, ایس پی سیل پرائس همگا. خب 14,500 ماینس 14,000. خب از ما چند نقصان کدم 500 روپیه ما لاس کدم نقصان کدم. خب صرف ایر نگفته, سوال گفته که لاس پرسنٹیج معلوم کن. خب لاس پرسنٹیج فارمولیش مو خبر داره برابر چیز است دوستا, لاس ڈیوائد بائی سی پی ملٹیپلائی 100. لاس مو چند شده بودک 500 روپیه اور کاسٹ پرائس مو چند بودک 14,500 ملٹیپلائی 100. دو زیرو ازی که دو زیرو ازی کٹ مشا 500 را ڈیوائڈ کنین کدی 500 ڈیوائڈ بائی 145 گیر از مامایا 3.45. آخرش پرسنٹیج بزنین چرکی لاس پرسنٹیج است. ठीक है دوستا, خو لاس دا پرسنٹیج معلوم شد 3.45% ما لاس کدم بله امزو آیٹم کی ما خریده بودم. ठीक है دوستا, یعنی یک سوال از لاس والا بوده, یک سوال کوشش نم ازی پروفیٹ والا معلوم کنم. خب دوستا, سی پارت شستا کاسٹ پرایس گفته 67,800 روپیه یگو چیز را ما میخرم اور سیل منم سیل پرایشی مگه 68,900 روپیه است. خب مطلب ما دزی فایده منم فایده رای گو جگه گین هم لیکه منا. ठीक है, کونه کتاب اگر گیرش مو باشد منی زو زیادتر جگه گین لیکه است مطلب همو پروفیت. ठीक है, فایده کدم. خب فایده فارمولیش چیز بودک پروفیت ایس پی ماینس سی پی. ایس پی بودک 68,900 روپیه ما سودا کدم اور 67,800 روپیه ما اوری خریده بودم. خب چند مشنه 1,100 روپیه ما فایده کدم. صحیح دوستا. خب لیکن سوال اینج ختم نموشه, مگه پروفیت پرسنٹیج معلوم کنین. خب پروفیت پرسنٹیج برابر چیز بودک دوستا پروفیت ڈیوائڈ بائی سی پی ملٹیپلائی 100. خب قیمتای ازنار درج منی پروفیت برابر پروفیت مو چند شده بوده 1,100 ڈیوائڈ بائی کاسٹ پرایس 67,800 روپیه ملٹیپلائی 100. دو زیرو ازی کت دو زیرو ازی کٹ مشا. خب 1,100 را ڈیوائڈ بائی زی نمبر کنین 1,100 ڈیوائڈ بائی 678
ایگیر از ما مایا 1.62% ماچس کار کدم دوستا پروفیٹ کدم سایه شد اینی بودک سی پارت شی همتر ای و دی پارت شی رای خودون شما میتونین چونکه امی سوالات ما من ریویو اکسرسایز هم بودک اونایش خودون شما کنین اگر باز ما میگوس جای سمجھ شما نمادک لازمی پرسان کنین سایه دوستا